دیدی بعضیا میگن که پول داشته باشی اینجا بهترین زندگی رو میکنی، پول داشته باشی آدم دردی نداره. یه تبصره و تکمله داره که نمیگن پول داشته باشی و گاو باشی. ما که بنامون این نبود که هدفمون و تارگتمون و آرزومون این نبود که بهتر بپوشیم، بیشتر بخوریم، گشادتر بخوابیم. که ما دنبال این بودیم که این مملکت و این زندگی رو، این شهر رو، این کشور رو، این جهان رو جای بهتری بکنیم برای زندگی همه. جهان بدی بود علی، ما اصلا اینجوری فکر نمی کردیم یه چیز دیگه قرار بود باشه. ما فهم کردیم جهان بر مدار عدل میگرده، بر مدار قانون میگرده، بر مدار اصلاح و بهبود میگرده، بر مدار انسانیت میگرده. ولی بزرگ شدن چقدر سخت بود، چقدر تلخ بود. جهان داره بر مدار ظلم میگرده.